چرا موی بز استفاده میکنه؟ به خاطری که موی بز سفت، زبر، محکم و منعطف است. نقش مفلول و میلگرد داخل این ملات بازی میکنه، همانند میلگرد آجداری که داخل سیمان استفاده میکنن. اسمش هم گذاشتن بتون مسلح. اون 700 سال پیش به ملات بازیشی مسلح کنن. خاکستر چرا استفاده میکنم؟ خاکستر استفاده میکنم برای که این رطوبت وقتی جذب میکنه اجازه نده خارج شه. اینا همه‌شون حساب شده کار کردن. و اما صعوبت شما مناره سمت که شما دیدید حرکتش کند و ضعیف. آره به نسبت به این گفتن خارجی یا قبل از انقلاب مناره این سمت رو تخریب کردن برای که راز این حرکاتی کشف کنن. ظاهرا کشف نکردن، کشف کردن به ما نگفتن. ولی تو بازسازیش تعادل، توازن و بالانسش رو به هم زدن. یعنی چه؟ گفتیم بر اساس قانون فیزیکی رزونانس وزن تو مناره یک است. حداقل 1/5 گفتیم وزن مناره با یک است. خب اینا بازسازی تو بازسازیش اومدن از مسائل سنگین استفاده کردن، بالانس، تعادل و توازنش رو به هم زدن، سنگین ترش کردن. یعنی نسبتا باید اینا مثل همین دقیقاً هر قانون سوم نیوتن هر عملی را عکس العملی است. هر چی تکون بخوره باید تکون بخوره.
بعضی ماده اصلا حرف نمیزنه. خودش مقال معرفی هم یتیم بود هم صغیر، نه پدر مادر نه، یه کوچولوی با سلاک بزرگش کرد. شما خودت؟ شیشتا هم بهتری شده اما شما فیلم بگیر دیگه ما هم تکن نمیکنه میگه کلش تکون میکنه ماشاءالله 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 قلبو عايز باي طرف الجولة خب اینی میفته اینو فرجره هم تکون میکنه چیه؟ خوبه چه پنه بدهیم کوزیت کنه بخوره میگه اوری دستکاری کنه پلاستیک هم تکون میکنه ای الان کنده داره مهار الان بخور آجی بلند میشه
Aynen.